چیزی که هیچ وقت از خاطر آدم ها پاک میشه خاطره است. خاطرات همیشه ماندگانه. شما نمیتونید خاطره بسازید برای آدم‌ها و این رو در ساحل دل آدم‌ها رها کنید به هوایی که روزی تجزیه میشن یا از بین میرن. اون خاطره خاک میخوره، زیر شن ماسه دفن میشه، ولی هیچ وقت از بین نمیره. این اتاق تاریک ذهن آزادترین جای جهانه. همه چی از توش میاد و میره، فکر، رنگ، خیال، خاطره. مهم اینه که چی رو نگه میداری، چی رو میریزی دور. من اینو یاد گرفتم بابات. خاطره ها که نمیمیرن میمیرن.